امروز میریم سراغ یکی از قدیمی ترین دعواها. تو از عالم عهد دقیانوس بوده، هنوزم هست، احتمالاً ادامه هم داره. یعنی همینجوری کشش میدن میکشوننش تا جایی که یه واقعا روشون کم بشه. مردم یه زمان فکر میکردن که آقا زمین تخته. فیلسوفای یونان اومدن پدرشون در اومد، یعنی ببین وا شدن تا مردم بفهمن آقا زمین گرده، توپه. خب تخت نون لواش نیست زمین. و ببین بیچاره شدن تا مردم بفهمونن. استارت دعوای زمین تختگراها و زمین گردگراها از اونجا خورد. اما اگه واقعا زمین تخت باشه چی؟ یعنی گرد نباشه. بنده پروفسور تخت نجات هستم و امروز اومدم به همتون ثابت کنم که آقا زمین تخته. اینا شرور میگن به ما که زمین گرده، اینا میخوان ما رو داخل ماتریکس نگه دارن و بهمون حکومت کنن و این افکار شیطانی رو اینجوری فرو کنن تو مغزمون. من از پروفسور گردگرا میپرسم اگر زمین تخت نیست و گرده، چرا آبهای زمین نمیریزه پایینش؟ چرا مردمی که تو به قول شما قطب جنوب ساکن هستن اینجوری سر و ته نیستن؟ چرا؟ میتونی اینا رو به من جواب بدی؟ اصلا آزمایش آقای ساموئل رو چی میگی؟ جواب بده دیگه. نه بگو. اما آزمایش ساموئلی که پروفسور تختگرا میگفت چیه؟ آزمایش ساموئل یه بابایی بوده به اسم ساموئل، اومده میگفته من میخوام اثبات کنم که آقا زمین تخته. حالا چه جوری؟ برگشته گفته که آقا شما میگین زمین گرده دیگه، یعنی اینجور قوس داره. فوتبالیستا دیدین کارتونشو دروازه کم کم از پشت وقتی میدویدن میومد بالا. دقیقا آزمایش ساموئل هم چه مثالی وسط ویدیو یادم افتاد. دقیقا آزمایش ساموئل هم بود، فقط برعکسش. میگفت اگر اینجا یه کشتی باشه، اینجا من یه تلسکوپ از زمین یه ذره فاصله بدم، این کشتی دور بشه باید بره پایین، نه اینکه فقط کوچیک بشه. باید اینجوری یواش یواش بره پایین. من دیگه مثلا دکلشو ببینم. بخوام مثالشو بزنم، یکی تو این مایه ها میگم آقا من دارم از اینجا نگاه میکنم کشتی باید اینجوری بره پایین، من دیگه بالاشو ببینم. اوکی. در کمال ناباوری اومد این کار رو انجام داد و استدلالش چی بود؟ اینکه تلسکوپو کاشت، کشتی راه افتاد. بر اساس امکانات اون موقع تلسکوپش تا 10 کیلومتر رو میتونست ببینه و بعد از 10 کیلومتر چون کشتی هنوز سر جاش بود، ساموئل اثبات کرد که زمین تخته. روی آزمایش ساموئل ادعاهای دیگه ای هم انجام شد. یکی از این ادعاهای بود که خب اگر آقا زمین شما میگین کرویه، وقتی هواپیما داره پرواز میکنه باید اینجوری قوسدار بره. خب مثلا باید این قوسه رو حس بکنین دیگه. یعنی مثلا ترن هوایی سوار شدی، وقتی میرسه به شیب اینجوری دلهوره میگیره دیگه، باید حس کنیم دیگه. و یه سریاشون میگن، یه سریاشون میگن اون قوسه رو فقط باید حس کنیم و میگن که خب آقا مقیاس خیلی بزرگه و اینو قبول کردن که تو هواپیما ما نمیتونیم حس کنیم قوس زمینو. بعد اومدن یه آزمایش خیلی احمقانه تر طراحی کردن. این که گفتن آقا ما میایم یک تراز میذاریم داخل هواپیما، اگر این حباب تکون بخوره یعنی اینکه زمین قوس داره، اگر تکون نخوره یعنی اینکه زمین تخته. یعنی خار مادر فلسفه منطق با فیزیک با هم دیگه پیوند زدن. یعنی انقدر این منطقی بود که من از همین الان دارم میرم زمین تختگراها بشم، جزو زمین تختگراها بشم. اما من از پروفسور تختگرا یه سوال دارم. زمین شما چه شکلیه؟ سوال خیلی منطقی پرسیدن و میخوایم بهتون حقیقت دنیا رو نشون بدیم. زمین تخته مثل این کتاب تو گردش. اوکی؟ دور تا دور زمین یک دیوار بسیار بلنده، یخی فرا گرفته که ما بهش میگیم قطب جنوب یا جنوبگان و وسط کره زمینم قطب شمال، یعنی یه جایی دوباره یخی هست که بهش میگیم قطب شمال. بقیه کشورها همینجوری دور تا دورش اینجوری ریختن دیگه، مثل همون نقشه‌ای که کل دنیا ازش استفاده میشه و میبینین که به نقشه هم خیلی شبیه. وضعیت خورشید و ماه چجوریه؟ یه دونه گنبد کل این
تپه تخت رو گرفته، ستاره ها رو مثل میخ اینجوری تق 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 زدن چسبوندن به اونجا، به اون گنبده. ماه و خورشید دارن با هم دیگه اینجا میچرخن، یه اندازن ماه و خورشید و دارن با هم دیگه داخل این صفحه میچرخن. دلیلمونم برای این که میگیم اینه که چرا حکومت ها و دولت های قدرتمند نمیذارن کسی بره جنوب، همجوری سرشو بندازه پایین یلخی پاشو بره جنوب. اگر اونی که شما میگیم باشه پس مشکلی نباید داشته باشه دیگه. من دلم میخواد برم قطب جنوب زندگی کنم، باید بذارن، ولی نمیذارن. پس برای اینکه میترسن مردم پشت دیوار رو ببینن، میخوان ما رو داخل این ماتریکس روانی نگه دارن. اما پروفسور چرا یه نفر از این دیوار بالا نمیره که ببینه پشت دیوار چی و یه عکس بگیره برای ما بیاره؟ تو جواب این که چرا کسی نمیره بالای اون دیوار به اصطلاح دور تا دور زمین و جنوبگان، این میگن که وقتی هر چقدر از این دیوار میری بالاتر، جاذبه انقدر زیاد میشه که دیگه تا یه جای بعد نمیتونی بری بالاتر و مثل یه سیاهچاله میکشتت پایین، مثل صندلی من که دم به دقیقه میره پایین. اما داستان زمین تحت‌گراها همینجا تموم نمیشه. یه بابایی سال 1906، یعنی همین 112 سال قبل، به اسم ویلبور گلین ولیوا، اسمش یه کوچولو طولانی بود، در روش خوندم، میشه رهبر یه کلیسا که از غذا این کلیسا یه دونه ایستگاه رادیویی داشته، یعنی در اصل رسانه دستش بوده. این بابا ولیوا اعتقاد داشت که آقا زمین تخته. دلیل منطقی میاره براش، الان من اصلا میگم دلیلش چی اصلا درجا باور میکنه. یعنی من خودم دلایل ولیوا رو شنیدم گفتم که اوکی. ولیوا میشه با استفاده از نفوذی که قدرت کلیسا بهش میداده میشه رئیس رهبر فرقه زمین تختگراها، یعنی زمین تختگراییون. و با ایستگاه رادیویی که داشته و قدرت کلیسا یه کاری انجام میده، این استدلال شهید میکنه تو کله مردم. از طرفی تو مدارس مجبور میشن تو اون محدوده تحت چیز کلیسا که درس‌های زمین تخت گرایانه بدن، یعنی یه تنه تیم زده به چیزای یه نسل. دلایل خیلی باحالی هم می آورده، میگفت آقا شما میگین زمین گرده، خورشید نمیدونم پشتش به ماست، این 1000 کیلومتر از زمین فاصله داره، نمیشه که. مگه میشه شما تهران بخوای لامپ روشن کنی بری شیراز لامپ تو، مثلا میخوای تهران اون نور داشته باشی بری شیراز لامپ روشن کنی؟ خورشید باید نزدیک باشه همین تو سقف این گنبده که ستاره ها رو میخ کردن توش باشه و اینجا بچرخه با ماه خوشگل تانتال پاتان بچرخه. اما بخوام دیوونگی این آدمو بهش اشاره بکنم، اینه که اول میگفت آخر زمان 1923 شد، برگشت گفت که نه 27 شد، برگشت گفت که نه 1930 دیگه آخر زمان تموم میشه، قیامت میشه فلان اینا. 1930 هم شد گفت 34 هم گفت 35. سال 35 دیگه دید آقا دیگه گند قضیه خیلی داره در میاد دیگه، به حدی شور شده که دیگه اصلا قابل خوردن نیست. یا یهو وسط به ذهن زد که بگه به خاطر لطفی که خدا به من داره و خدمتی که من داخل کلیسا دارم میکنم و با انتشار عقاید زمین تخت‌گرایانه دارم در راه تعالی کتاب مقدس حرکت میکنم، خدا به من گفته که من تا 120 سالگی عمر میکنم. یه شخص دیگه این که دارم میگم برای در 12 سال پیشه میاد یه کار خیلی عجیب انجام میده، این در از خریت انجام میده و میگه برای که من به خودم فقط ثابت بشه که زمین گرده. شما میگن اگه ارتفاع خیلی زیادی داشته باشی قوس زمین رو ببینید دیگه. چرا؟ یه فرمول ساده ریاضی هست به اسم مساحت شعاع قطاع. خب میخوایم قطاع رو حساب بکنیم. قطاع یعنی چی؟ یعنی اینکه آقا زاویه‌ای که شما از یک دایره دارید این روی دایره چقدره. ما برای 1 درجه میایم حساب میکنیم. حد نورانی شدم من. میگیم 1 درجه چند رادیانه؟ چون برای این استفاده از این فرمول ما به رادیان نیاز داریم. 1 درجه معادل اینقدر رادیانه. ماشین حسابمون رو باز میکنیم میگیم 17 ببخشید اشتباه شد 017 45 32 925 ضرب داره شعاع زمین چقدره؟ بله نیست 6371 کیلومتر ضرب داره 6371
371 خب این عددی که 111 کیلومتر که به دست اومد یعنی چی؟ یعنی شما فقط برای اینکه 1 درجه، یعنی اینقدر قشنگ بذار نشون بدم، اینقدر شاید هم کمتر، 1 درجه دیگه خود تصور کنید، یه ذره سخت نشون دادنش، انحراف زمین رو ببینین باید یه شعاعی دیدی به طول 111 کیلومتر داشته باشه. یعنی اون ساموئل بود که اومده بود کشتی رو 10 کیلومتر دیده بود، 101 کیلومتر دیگه میرفت تازه یه درجه میمد پایین کشتیه. یعنی واه شعاع زمین خیلی زیاده. خب حالا این بابا اومد میگه آقا تو میگی اینه، من اگر ارتفاع بگیرم پس میتونم این قوس زمین رو ببینم دیگه. گفتیم آره. میاد یه کار خیلی احمقانه میکنه، نمیره سوار هواپیما بشه، میاد خودش میبنده به یه موشک، اونم نه موشک که مثلا توسط یک کمپانی خیلی معتبر ساخته شده باشه، میاد خودش میبنده به موشکی که دستساز خودشه و فتیلش رو میزنه میره بالا، 600 متر میره بالا. بعد موشک نقص فنی پیدا میکنه، با چتر نجات حالا میاد پایین و اینا. البته هنوز منصرف نشده، گفته یه کوچولو که حالم خوب بشه خودم میبندن داخل یه بالون، با اون بالون میرم بالا که دیگه این اتفاقات هم نیفته. ولی یکی از دلایل خیلی بامزه که زمین تختگراها میارن برای که اثبات کروی بودن، تخت بودن زمین یا رد کروی بودن زمین، اینه که میگن اوکی حالا قوسای فلان و اینا و رحمان اینا رو بذاریم کنار، شما میگین زمین داره با این سرعت میچرخه دیگه، یعنی کرویه و حالا داره میچرخه. میگیم خب بله، اگر یک هلیکوپتر از زمین فاصله بگیره تو ارتفاع وایسه 4 ساعت 5 ساعت، باید این زمین زیرش بچرخه دیگه. نمیدونم چی بگم به این آدما، ولی خب بخوام علمیشو بهتون بگم نه. خب اتمسفر زمین هم داره با خود زمین میچرخه، یعنی اتمسفر زمین تو زمین ثابته و داره باهاش میچرخه، برای همین هلیکوپتر داره با خود زمین میچرخه. یعنی اون جاذبه ای که همون مولکول هوا رو داره میچرخونه، همون کوه رو داره میچرخونه، همون هلیکوپتر هم باهاش میچرخونه. در کل عجیبه که هنوزم که هنوزه با پیشرفت اینقدر تکنولوژی خیلی باور دارن که مثلا زمین تخته. اما نظر شما چیه؟ زمین تخته یا گرده؟ اگر عزیزم که ویدیو خوشتون اومد حتما داخل کامنت ها بنویسین. راجع به تئوری های دیگه ای که یک سری از آدما قبولش دارن هم صحبت میکنیم، سعی میکنیم علمی یه ذره صحبت بکنیم. اگر خوشتون بیاد یه پلیلیست کاملا جدا میشه داخل کانالمون، از این بعد قراره داشته باشیمش. اگر شما خوشتون بیاد بازم تاکید میکنم یه خورده ببخشید ویدیو نداشتیم، یه 10 12 20 روزی یه خورده سر ویدیوی آخر مشکل خوردیم، ولی استقبالتون ازش خیلی خوب بود. البته 2 تا ویدیوی آخر تقریبا و استقبالتون خیلی خوب بود. اصلا تک تکتون رو میبوسم همینجا، اصلا ماچ به کله همتون، میخوامتون انقدر. ویدیو خوشتون اومد لایک و کامنت و سابسکرایب و اینا هم که اصلا دیگه فراموش نمیشه، بلدین دیگه. اصلا چی بود افتاد؟ لایک و کامنت و ساب اینا فراموشتون نشه، زنگوله رو هم روشن بکنین. بقیه صفحه های مجازی منم آدرسشون داخل دیسکریپشن هست. نظری، پیشنهادی، انتقادی چیزی هم دارین داخل کامنت ها بنویسین. تا ویدیوهای بعدی.